سلام. سلام یعنی سلامتی. سلامتی مال مشروبه. مشروب مال اصفهانه. پرروهای با ادب، بچهای زینبیه، بچهای دارک، بچهای با معرفت کوچه حیدری قدیم، بچهای اومان سامانی، بچهای قهوه خونی سام. میخونیم سلامتی دریا روزی 1000 بار طوفانی میشه ولی ماهیاشو دور نمیریزه. سلامتی دیوار که هر مرد و نامردی بهش تکیه میده. به سلامتی اون جایی که غم نباشه، اگه باشه تو این جمع نباشه. روزگاری عده‌ای درخت پیری را میشکستند، همانها که میشکستند روزی در زیر سایش مینشستند. ما هم زیر سایه پدر مادرمونیم، انشالله هیچ وقت پدر مادرمونو شکسته نبینیم. سلامتی روزی که خانوادمون سیاهمونو بپوشن، ما سیاه خانوادمونو نپوشیم. سلامتی اونایی که زور بازشون کمتر از ادبشونه. سلامتی اونایی که ادبشون بیشتر از زور بازشونه. سلامتی سینه سوخته ها، فراریا، زندونیا. سلامتی ماهی های دریا که تا حالا هیچ کس گریهشون رو ندیده. سلامتی خودمون که هیچ وقت گریه از همون رو نبینیم. یه روز 2 رفیق بودن عاشق یه دختره. دختره قرار میذاره که با هم بشینن مشروب بخورن. 3 پیک بوده، 2 واسه 2 رفیق، یکیش واسه دختره. دختره میگه 2 پیک شما یکیش سمه، یکیتون باید از این 2 پیک رو بخورید. واسه هر کدومتون بیفته سمه، میمیرید. اون رفیقتون سهم منه. رفیق اول پیک رو بر میداره، میگه میخورم سم باشه رفیقم به دختره برسه. میخوره سم نیست. رفیق دوم بر میداره، میگه میخورم سم باشه رفیقم به دختره برسه. میبینه اونم سم نیست. دختره پیک رو بر میداره، میگه میخورم سم باشه 2 رفیق از هم جدا نشه. میخورم به سلامتی دخترایی که 2 رفیق از هم جدا نمی کنن. میخورم سلامتی رفیقایی که رفاقتشون رو به یه دختر نمی فروشن. حکم اعدام بود. زندانی لحظه مکث کرد و بوسه‌ای بر طناب زد. دادستان گفت صبر کنید. زندانی این چه کاریست؟ زندانی گفت به سلامتی طناب که نمیذاره زمین بخورم. آدم ها بد جور زمینم زدن. سلامتی اونایی که غرور دلشون له میشه ولی به حرمت رفیقشون فقط خون و دل میخورن.